چند وقت پیش که با همدیگه یه ظرف برای نمک پاشای توی خونه ساختم برای مامانم و شما خیلی دوستش داشتین و ازش استقبال کردین. امروز ازم خواسته که یه ظرف برای جای قاشق‌ها بسازم و ست باشه با همین کار. تصمیم گرفتم امروزم با همدیگه این ظرف رو بسازیم. خیلی ساده است و خیلی هم خوشگل و مینیماله. همتون میتونین بسازین توی خونه. سلام، من بهنازم. اینجا کانال بهوارته. اگه به آموزش‌های سفالگری علاقه‌مند هستین و دوست دارین تجربه سفالگری توی خونه داشته باشین و خودتون کارهای جذاب بسازین و خلاق باشین، میتونین کانال ما رو سابسکرایب کنین و بقیه ویدیوها هم ببینین. امروز قراره که با گل سفال این کار رو بسازیم. شما میتونین از خمیر مجسمه هوا خشک هم استفاده کنین که نیازی به کوره نداشته باشه. بریم شروع کنیم ببینیم برای امروز باید از کجا و چجوری شروع کنیم. برای ساختن این کار شما از تکنیک پینچ باید استفاده کنین. پینچ توی جلسه دوم پلیلیست سفالگری آموزشش رو براتون قبلا گذاشتم. اگر که ندیدین اون ویدیو رو توی دیسکریپشن ویدیوی تکنیک پینچ رو براتون گذاشتم. پینچ در واقع ساده ترین تکنیکی هست که شما میتونین باهاش ظروف سفالی رو سرامیکی رو بسازین که از یک در واقع گوله‌گر و یک توبی که حالت توپی درش میارین از فرم اون و با حرکت انگشتاتون ساخته میشه. نیاز به هیچ ابزار دیگه ای نداره، فقط به آب نیاز دارین، به گل سفال یا خمیر مجسمه نیاز دارین و همینطور به دستاتون، چون قراره کلا با دستاتون کار کنین. توی مرحله اول باید ورز بدین تا بافت گل یا خمیری که استفاده میکنین یک دست بشه و نرم بشه تا بتونین راحت باش کار کنین و راحت‌تر فرم بگیره. حدوداً میتونین 10 دقیقه تا 15 دقیقه این کار رو انجام بدین تا بافتش یک دست بشه. بعد از اینکه با فرم دستتون به حالت یه توپی درش آوردین، سعی کنین که با یک مقداری آب سطح روی این در واقع گوله گلی که ساختین رو صاف کنین تا کاملا یک دست بشه، هیچ ترکی روی اون ایجاد نشه و بافتش یک دست‌تر باشه. و بعد کافیه فقط با فشار انگشت شستتون داخل این در واقع کاسه یا پیاله که شما میخواین بسازین رو خالی میکنین. به این صورت که با فشار انگشت شستتون هی این حفره که ایجاد کردین رو بزرگتر میکنین و این تبدیل میشه به یه پیاله. با این تفاوت که ما الان میخوایم از اینکه پینچ با یه روش متفاوت دیگه استفاده کنیم، یعنی خروجیش قراره یه چیز متفاوت دیگه باشه. شما قبلا توی جلسه های قبلی با این تکنیک کاسه و پیاله ساخته بودین، حالا باش ماگ یا فنجون هم ساخته بودین، اما تو این جلسه میخوایم همین تکنیک رو استفاده کنیم، منتها این ظرف رو برش میگردونیم، براش یه سوراخ از پشتش ایجاد میکنیم و تبدیلش میکنیم به گلدون. یا میتونه جا قاشقی و در واقع جا قلمی باشه، جفت اینا کاربرد داره براش. اگر سایز بزرگتر بسازین میتونین جا قلمی هم برای قلموهاتون براش بسازین، ولی من میخوام برای قاشقای کوچیک استفاده کنم. برای ارتفاعش رو حدودا 7-8 سانتی در نظر گرفتم. دقت کنین پایین این کار خالی میشه. اگر که شما دوست دارین برای کف کارتون هم یه سطحی اضافه کنین، تو مرحله که ساختین میتونین با تکنیک در واقع خراش که تکنیکی که میتونین اتصال بدین، با اون تکنیک میتونین بهش وصل کنین. اما من پایینش رو در واقع خالی قرار میدم. الان فقط کافیه که این کاسه یا پیاله یا فرمی که ساختین رو به حالت مخروطی برش گردونین، پشتش رو گرد کنین که بعد که خواستیم تبدیلش بکنین به یه فرم گلدون یا در واقع فرم گلدون تور یا همون جای قاشق ها، راحت تر بتونین این کار رو انجام بدین.
اینجا بهتره لبه این کار روی برش یک جو بدین که سطحش صاف بشه، برای اینکه میخوایم برگردونین روی در واقع سطح زمین صاف بمونه و حالت دفرمه نگیره. و بعد کافیه با یه مقداری آب لبه ها رو نرمتر کنین. میتونین یه مقداری ظرافتش رو بیشتر کنین و این قطرش رو کمتر کنین. با حرکت انگشتتون میتونین قطرش رو کمتر کنین و بیارینش بالاتر در واقع. بعد با استفاده از یه سوزن تهگرد قراره یه سوراخ داخلش ایجاد کنیم که جای قرارگیری قلممو یا همون جای قاشق‌ها میتونه باشه. این در واقع فرم اصلی همین جای قاشقی ما هستش که میخوایم استفاده کنیم. با همون تکنیک پینچ خیلی راحت میتونین بسازین، برش گردونین و به این صورت تبدیلش میکنین به یه فرم این شکلی که میتونه جای قلممو، جای مداد، جای در واقع یه سری اکسسوری هایی که نیاز داریم باشه که من میخوام عنوان جای قاشق استفاده کنم. نکته که هستش اینه که این تکنیک رو شما میتونین ازش استفاده کنین برای ساخت گلدون. حتی فقط کف کار رو باید یه تیکه گل اضافه کنین با تکنیک اسلب. پایین کار یه تیکه گل دوباره اضافه کنین که این شکلی باز نباشه، یعنی تو خالی نباشه، بتونین کف کار رو داخلش گل بذارین. با همین تکنیک میتونین گلدون هم بسازین، ولی من تصمیم گرفتم پایین کار خالی باشه چون میخوام شبیه پایه برای قاشق ازش استفاده کنم. اما اگه شما دوست دارین گلدون باهاش بسازین، حتما باید براش یه کفی هم بذارین. اینجا با اسفنج و آب کارتون رو سطحش رو تمیز و صاف میکنین که آماده بشه برای خشک شدن و بعد از یک روز برمیگردیم که با اکریلیک نقاشیش کنیم. بعد از اینکه کارتون خوش شد، شما باید با سنباده سطح کار رو نرم و صاف کنین برای اینکه یه بستر مناسبی برای نقاشی ایجاد بشه و کارتون تمیز و یک دست بشه. بعد از اینکه سنباده زبر یا نرم کشیدین، یه لایه دوباره باید با اسفنج و آب روی کارتون در واقع بکشین تا هم اون ذرات و در واقع گرد و غبارایی که روش میمونه از بین بره و هم یه لایه دیگه کارتون سطحش تمیز بشه. اینجا نکته‌ای که هستش اینه که این کار اگر با گل ساخته بشه حتما باید توی کوره پخته بشه وگرنه شکننده است. یعنی منم این کار رو الان توی کوره نمیذارم، اما ازش خیلی مراقبت میکنم. اگر ضربه بخوره سریع نصف میشه. به خاطر همین اگر تو کوره نمیذارین حتما ازش مراقبت کنین تا ضربه نخوره. در غیر این صورت بهتر از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین. اگر نمیدونین خمیرهای مجسمه چی هستن و چه برندی
خیلی بهتر تهیه کنین، لینک ویدیویی که بالا براتون میذارم رو حتما مطالعه کنین. اینجا یعنی ببینین اینجا قراره که با اکریلیک که به صورت رقیق شده هست یه رنگ زمینه کرم بزنم. کرم رو با سفید و یه مقداری اوکر ترکیب کردم و ساختم. یه بستر اولیه‌ای از کار میزنم و بعد شروع میکنم با رنگ‌های فلورسنت ترکیب گل‌ها رو دقیقاً مثل همون کار قبلی که توی ویدیوی قبلی ساختیم و میخوام با اون ست باشه انجام میدم. اینجا مرحله بهتر رنگاتون رو روی پالت بسازین و مرحله خیلی جذابیه. میتونین هر گل بهاری که تو ذهنتون هست رو پیاده کنین، کاملا آزاد هستین. من تصمیم گرفتم حتی پرتقال هم کنارشون کار کنم. هر چقدر شلوغ‌تر باشه کارتون قشنگ‌تر و جذاب‌تر میشه. سعی کنین ظرفی که ساختین رو تو زاویه‌های مختلف حرکت بدین برای اینکه راحت‌تر بتونین قلم گذاری کنین، دورگیری کنین و خطوط رو با ظرافت بهتر بذارین. کارتون رو تو جهت‌های مختلف حرکت بدین و اینجوری راحت‌تر میتونین کار کنین. و اگر که کلا به صورت کلی نقاشی روی سفال به این صورت رو دوست دارین یاد بگیرین که کارتون حرفه‌ای‌تر بشه، تمیزتر اجرا کنین، توی رنگ‌گذاری جسارت داشته باشین، لرزش دست نداشته باشین، میتونین یکی از دوره‌های مقدماتی من رو که توی پیجم هست شرکت کنین. این یه مینی دوره نقاشی رو سفال هست، یه دوره کوتاه با قیمت خیلی کم و مناسبه. میتونین تهیه کنین و ثبت نام کنین و اصول اولیه نقاشی اکریلیک رو یاد بگیرین برای اینکه بتونین با در واقع اکریلیک روی این کار خمیریتون نقاشی کنین. یه اطلاعات خیلی کلی لازم دارین که من توی اون دوره راهنماییشو بهتون کردم. اگه دوست داشتین میتونین وارد پیجم بشین و هایلایت دوره سفال رو حتما مطالعه کنین.
بعد از اینکه نقاشی کردین یه لایه وارنیش بزنین روی کار تا براق بشه و از نقاشی محافظت کنه، برای استفاده بتونین راحت‌تر استفاده کنین. همونطور که بهتون گفته بودم من میخوام به عنوان جای قاشق‌ها استفاده کنم. قاشق‌هام رنگی رنگی هستن و خیلی به این پایه و چیزی که برای ساختم هماهنگی و همخونی داره و خیلی بانمک شده. این ظرفی هم که کنار کار دارین میبینین جای نمک پاشا هست که توی ویدیوی قبلی آموزش براتون گذاشته بودم که ست با همین کار. اگه دوست دارین آموزش این بشقاب رو هم یاد بگیرین لینک آموزش رو بالا براتون گذاشتم، میتونین روی لینک ضربه بزنین و اون ویدیو رو هم ببینین. این از آموزش امروز، امیدوارم بسازین، لذت ببرین، براتون مفید باشه و خوشحال میشم اگه ساختین عکسشو برام بفرستین. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.